everyone, welcome to Vira English class. I'm teacher Hadarian and today we wanna talk about simple past irregular verb. سلام، با آموزشگاه زبان ویرا خوش آمدید. من تیچر هیدریان هستم. امروز میخوایم درس نهم از مجموعه دروس مبتدی رو بگیم. افعال بی‌قاعده، زمان حال گذشته ساده. زمان گذشته ساده، افعال بی‌قاعده. همونجوری که توی درس قبلی گفتیم برای زمانهای گذشته فعلا دو حالت دارن، یا یه حالت با قاعده است که دی یا ایدی میگیره، یا یه حالت بی قاعده است که فعل کلا شکلش عوض میشه، یا شکلش عوض نمیشه تلفظش عوض میشه، یا حتی هیچ کدوم از اتفاقا صورت نمیگیره. مثلا مثل پوت هر سه تا حالتش، هر سه تا حالت بی قاعدهش یکیه. خب حالا برای امروز داستان داریم که افعالش بی‌قاعده است، زمان گذشته و بی‌قاعده است. من داستان رو میخونم بعد حالا در موردش صحبت میکنیم. Last summer, Tom and his friend went camping in the mountain. They took a tent and some food. At night, they sat around the fire and sang songs. Tom made some hot chocolate and shared it with his friends. They slept under the stars and felt happy. این داستان اون بود. یه بار دیگه از اول میگم. Last summer، تابستون گذشته. برای زمان گذشته گفتیم حتما با یه نشانه از گذشته باشه. اینجا داریم last summer، تابستون گذشته. Tom and his friends went camping. فعل went رو داریم. گذشته چیه؟ فعل went. گذشته گوه. بله. مثلا الان من میخوام بگم من میرم، میگم I go camping for example. ولی برای گذشته ساده go میشه went. Go went. Go went. Tom and his friends went camping in the mountains. تام و دوستاش رفتن کمپ توی کوها. At night، همون موقع، همون last summer شبش، حالا at night they sat around the fire. sat گذشته سیته. sat دور آتش نشستن. they sat around the fire and sang songs. sang هم گذشته سینگه و آواز خوندن. sang songs. Tom made some hot chocolates. Tom made هم گذشته make، مقداری hot chocolate درست کرد. made and shared it with his friends. حالا share جو با قاعده از ایدی گرفته. They slept under the stars. زیر ستاره ها یا در زیر نور ستاره ها خوابیدن. slept. And they felt very happy. felt is a past form of feel. felt گذشته فیله. خب این از داستان می‌بینیم که خیلی احساس زیر ستاره ها خوابیدن و احساس خوشحالی می‌کردن. یه بار دیگه داستان رو میگم، می‌خوایم منفی کنیم. برای منفی کردن زمان گذشته باز گفتیم نیاز به یه فعل کمکی داریم. فعل کمکیمون اینجا چیه؟ در زمان گذشته چیه؟ did not که حالا شورت فرمش میشه didn't. خب پس میشه Tom and his friends went camping. حالا منفی چی میشه به نظرتون؟ Tom and his friends didn't go camping. نمیتونیم بگیم didn't went، کاملا اشتباهه. میشه didn't go camping. وقتی didn't رو میاریم یا did not رو میاریم باید اون فعل اصلی اون برگرده شکل اصلیش یا مصدرش. They sat around the fire. خب منفی این چی میشه؟ They didn't sit around the fire. Didn't sit. Okay? They sang songs. آواز خوندن. آوازها خوندن. sang گفتیم گذشته سینگه. پس میشه They didn't sing songs. Tom made hot chocolate or some hot chocolate. منفی چی میشه؟ آفرین.
Tom didn't make some hot chocolate. Good job. That's good. And Tom shared it with his friend. shared هم با قاعده است. برای با قاعده هم که گفتیم منفی میخوایم بکنیم فایده رو حذف میکنیم دیگه. دی یا ایدی که اضافه کردیم رو حذف میکنیم. Tom didn't share it with his friends. ادامه جمله. They slept under the stars. منفیش میشه شما بگین. Very good. They didn't sleep under stars. حالا یه نکته که داره برای زمانهای گذشته، برای همه سابجکت ها، برای همه فاعل ها، برای همه ضمیرها، چه آی باشه، چه یو باشه، چه وی باشه، چه دی باشه، چه هی باشه، چه شی باشه و ایت باشه، همه فعل به همین صورته. برای همه برای منفی کردنش از دیدن استفاده میکنیم. مثل زمان حال نیست که حالا بعضی جا داز میاد بعضی جا دو میاد. خب دو داز باید بیاریم، ولی اینجا همونه، هیچ فرقی نمیکنه برای هیچ زمان و برای هیچ سابجکتی. برای همه دیدنت میاد، برای همه فعل ایدی میگیره یا شکلش کلا عوض میشه. برای همه مثلا میشه shared, she shared, I shared. Okay, I started learning English for example. Okay, he started learning English. هیچ فرق نمیکنه. و بیقاعده هم همینجور. I went camping, he went camping, they went camping. این بود درس نهممون. اگه سوالی داشتین حتما توی کامنت ها بپرسین، جواب میدم. چند بار یکی دو بار گوش کنید، تکرار کنید که کاملا یادش بگیرید. برای درس بعدی میریم سوال ساختن رو برای گذشته ها میگیم که اونم خیلی ساده است. امیدوارم که لذت برده باشید. Goodbye.